خداوندا کنارم باش، صبرم ده، رهی را روزنی را رونمایی کن. مرا از خواب تنهایی رهایی بخش، مرا تو آشنایی کن. خداوندا از این حسی که دارم سخت می ترسم که پایان شب تاریک و طولانی است، روشن نیست بجز تو خالق یکتا، کسی همراز با من نیست. خداوندا منی از خویشتن راضی، اگر گاهی گناه کردم دیگر باره خودم را خاکی ره کردم. رهی سبز بهشتت را که شاید در نصیبم بود تباه کردم، ببخشایم. خداوندا مرا نگذار، مرا دستی بدی نسپار، مرا تو رهنمایی کن به آن منزل، به آن یک دل که در طاقش پرستوی وفا باشد، بر روی بال شهپرهای زیبایش فقط نامی خدا باشد.